رسیدیم قسمت ششم از معرفی گوهرسنگ های نیمه قیمتی. قیمت جهانی از 1195 تا $5. ویدیو در مورد پریت هست یا طلای ابلهان. نمونه‌هایی که برای فروش گذاشتن 78، تکه هم از اسپانیا 19 و جلا داده شده 13 و پریت های خورشیدی هم که 11. خب بریم سراغ اولین نمونه از پریت یا طلای ابلهان. سلام و درود خدمت تمام عزیزان و سروران گرامی. خوشه مکعب پریت با کیفیت موزه‌ای در ماتریس اسپانیا. این هم خود نمونه. یه ویدیو هم در مورد پریت ساختم، تو کانال موجوده، توضیحات کاملم تو اون ویدیو دادم. اینم نمای گوهر گونه پریت معدن ویکتوریا. اندازم که گفته 1.35 اینچ در 6.5 در 5.14 در 4.14 و قیمت هم $1195. پریت هم که تو ویدیو قبلی توضیح دادم. اینم توضیحات و معدن ویکتوریا اسپانیا، جایی که استخراج میشه. اینم نمونه های مرتبط. 4 مکعب پریت طبیعی براق ناواجون اسپانیا $245. اینجا هم 2 مکعب پریت طبیعی در سنگ ناواجوان اسپانیا $69 و نمونه های دیگه. بریم یه نمونه دیگه هم ببینیم. این نمونه فروخته شده، خیلی شکل زیبایی داره، مکعب‌های شفاف و زیبا. پریت یا پریت آهن معمولاً به عنوان طلای ابلهان یا احمق‌ها شناخته میشه، چون درخشش فلزی و رنگ زرد برنجی کمرنگی که داره شباهت ظاهری زیادی به طلا داره و در زمان باستان معدنکارا گاهی اوقات پریت رو با طلا اشتباه میگرفتن. پریت به صورت مکعب‌های در اندازه ها و خوشه‌ای و حالا بلورهای کوچک و جلوه درخشان یافت میشه. مکعب‌های حالا بزرگ، کوچک و داخل سنگ‌های رسوبی از تجزیه مواد عالی تشکیل میشه. این نمونه هم که گفته از معدن ویکتوریا اسپانیا، اندازه هم که گفته بزرگترین مکعب 1.5 اینچی پریت که قیمت نداره چون فروخته شده و نمونه های بالا مرتبط با این نمونه وجود داره که ارزش گذاری شده $59 و $149. بریم یه نمونه دیگه ببینیم. 5 مکعب پریت طبیعی در ماتریس اسپانیا، نوع پریت، معدن هم که ویکتوریا مثل همیشه، قیمت هم که $725 ارزش گذاری شده. پریت در سراسر جهان یافت میشه، البته بعضی جا مثل معدن ویکتوریا بیشترین استخراج داره. البته تو ایران هم جزیره هرمز به وفور یافت میشه گوهر پریت و کسایی که حالا مسافرت کردن رفتن جزیره هرمز دیدن که اونجا تو شیشه فروخته میشه. پریت و واشن ماسه تزیین کردن و اونجا به فروش میذارن. بزرگترین کریستال پریتی که تا الان یافت شده تو معدن ویکتوریا اسپانیا بوده که 19 سانتی متر به وزن 9.5 کیلوگرم بوده. از لحاظ ظاهری خیلی شبیه طلا هستش، فقط با این تفاوت که پریت و یه ضربه خورد میشه یا اگه حرارت داده بشه تکه تکه میشه. بعضی وقتا هم حالت انفجاری داره و به تکه‌های ریز تبدیل میشه، در صورتی که طلا اگه ضربه بزنی شکل میگیره، حالت چکشخوری داره و موقع ضربه خورد نمیشه، ریز ریز نمیشه. پریت ریز نمیشه. تفاوتی که داره اینه که راحت اگه میخوای تفاوت پریت یا طلا رو بفهمین، اگه تو طبیعت دیدین میخواین بفهمین طلا دارین یا پریت پیدا کردین،
اینه که یه ضربه بهش بزنی. اگه ضربه خور بود، ضربه رو مثلا حالت گرفت با ضربه، اون موقع میفهمید که پرید نیست. تو زمان قدیم هم پرید برای استفاده‌ای که حالا داشته برای استخراج گوگرد و اسید سولفوریک بوده و در حال حاضر به خاطر اینکه به صرفه نیست و روش‌های دیگه‌ای هم وجود داره، از پرید برای استخراج گوگرد و اسید سولفوریک استفاده نمیشه. خب بریم نمونه بعدی رو ببینیم. این هم که $725 ارزش گذاری شده. مکعب‌های زیبا و درخشش برنجی زرد رنگ که خیلی شباهت به طلا داره. 2 مکعب پریت طبیعی عظیم در سنگ، گونه که پریت، معدنم ویکتوریا مثل همیشه. قیمتم $549 ارزش گذاری شده که اگه بخوای به ریال تبدیل کنی، دلار 80 تومن میشه 40 میلیون. یک جفت مکعب پریت طبیعی بزرگ و براق که هنوز تا حدی در سنگ فرو رفته. این قطعه از معدن معروف ویکتوریا در نزدیکی نواجون اسپانیا و پریت درخشش فلزی فوق‌العاده به دست آمده. معمولا این کریستال ها هنگام جدا شدن از سنگ اطراف از هم جدا میشن. این هم توضیحاتی که گفته. این هم نمای خود معدن. اینجا هم گفته که پریت یا طلای احمق ها معروفه و حاوی 47% آهن و 53% گوگرد. به دلیل رنگ طلایی برنجی نام طلای احمق ها را به خود گرفته. نام پریت از کلمه یونانی پر به معنای آتش گرفته شده. در دوران باستان پریت را به سنگ چخماک می‌کوبیدند تا جرقه ایجاد شود و آتش روشن شود. این هم نمونه‌های مرتبط. خوشه مکعب پریت طبیعی براق 2 اینچی $59. 3 مکعب پریت طبیعی $295 و این نمونه هم که 1.4 اینچ $155 و 5 مکعب طبیعی $325. 2 مکعب پریت طبیعی درخشان در سنگ. اینم نمای خود گوهر سنگ. ویدیو وجود داره، ویدیو کامل با سختی توضیح هم دادم. یه ویدیو کامل در مورد خود پریت با دستگاه سختی رو گرفتم و برای 2 سال پیش ویدیو تو کانال موجوده. ارزش این گوهر هم $249 ارزش گذاری شده. یک جفت مکعب پریت طبیعی و براق که هنوز تا حدی در سنگ فرو رفته. مکعب پریت طبیعی بزرگ 2.3 اینچ اندازه گوهر، طولانی ترین لبه با عرض 2.3، قیمت هم $159 ارزش گذاری شده. یه مکعب کامل از نمونه. نمونه های اینجا هست. مکعب پریت طبیعی 2.5 اینچ $135. مکعب پریت طبیعی 2.35 اینچ $145. استخراج از ایلینوی، ارزم 5.1 $85 هم ارزش گذاری شده. جنس پریت به ارز 5 اینچ که از یک معدن زغال سنگ در اسپارتای ایلینوی جمع آوری شده. اینم پریت، یه نمونه جالب و کمیاب. خورشید پریت 4.1 اینچ $35. خورشید پریت 2.6 اینچ روی تخت سنگ $75. و اینجا هم $79 و این یکی هم $25. دقت کنید اینایی که رنگ طلایی دارن پریت هستن و اونایی که شفاف و بلوری هستن کلسیته. ببینید پریت روی کلسیت رشد کرده و کوارتز هم و تعدادی از مکعب‌های پریت کنار خود کالکوپریت همخوانی داره و رشد کرده. $65 هم ارزش گذاری شده.
خوشه ای از کریستال های ستونی کلسید به همراه کالکوپریت و کوارتز روی پریت از معدن وانزولا در آنکاش پرو جمع آوری شده. کریستال های کلسید تحت تابش اشعه ماهور بنفش با طول موج کوتاه به رنگ صورتی نارنجی درخشان فلورسانس می کنند و حتی مقداری فسفورسانس کوتاه مدت از خود نشان میده. اینم توضیحی که گفته و اینم نمونه های مرتبط. شعله کلسیت صورتی صیقل خورده $35. اینم اپیدوت 8 وجهی $35. خوشه پریت مکعبی $59. خوشه کالکوپریت 4 اینچی $75. خوشه مکعبی پریت طبیعی براق 2 اینچی ناواچون اسپانیا. اندازه هم که گفته 2 در 1.6 در 1.2 اینچ. بزرگترین مکعب $59 هم ارزش گذاری شده. مکعب بزرگ تو این مجموعه 74 اینچ اندازه داره. اینم شکل زیبا و براق و جذاب و دیدنی این نمونه، خیلی زیبا. هم توضیحات و این هم نمونه های مرتبط با این نمونه قبلا دیدیم و توضیح دادم. از پریت کره ساختن. کره پریت صیقل داده شده 2.55 اینچ پرو استخراج شده. $59 هم ارزش گذاری شده. ببینید خیلی زیبا و صیقل براق که پولیش خورده. یک تکه پریت طلای احمر از معادن پرو که به شکل کره برش داده و صیقل داده شده. این هم نمونه‌های صیقل خورده از خود همین پریت. کره پریت صیقل داده شده 2.14 اینچ $49. تخم مرغ پریت صیقل داده شده 2.15 اینچ $27. این هم که یه گوهر دیگه کلسیت قرمزی نواری صیقلی 2.55 $35. و این هم کره چوب نخل سنگ شده 2.55 $145. ببینید نمونه‌های زیبایی داره. خب این هم در مورد گوهر پریت و نمونه ها و قیمت هایی که در مورد این گوهر توضیح دادیم. خب تا ویدیو بعدی یک گوهر سنگ دیگه و قیمت دلاری. بدرود.